ابعاد پنجره ها رو ما باید چقدر در نظر بگیریم که خونه ما در طول روز تاریک نباشه، بتونه با استفاده از نور خورشید و نور طبیعی روشناییش برقرار باشه و در واقع خونه ما تاریک نشه. این موضوع که ابعاد پنجره هستش یه حداقل ضوابطی داره، توی مبحث 4 اومده که بستگی به 2 تا موضوع داره. موضوع اولش اینه که شما مساحت اون قسمتی که میخواد پنجره براش بذارید باید ببینید چقدر هستش. الان مساحت این فضای ما که در واقع پذیرایی هستش به علاوه آشپزخونه تقریبا 64 متر مربع است. پس بستگی به یک فضایی داره که شما میخواید براش پنجره بذارید. و موضوع دوم بستگی به دیواری داره که روبروی این پنجره هستش. ببینید چقدر فاصله داره. ما الان نورگیری ما از این قسمت شروع میشه دیگه، از این قسمت نور وارد ساختمون ما میشه. باید ببینیم دیوار روبرویش کجا قرار داره. آخرین دیواری که ما داریم دیوار آشپزخونه هستش، یعنی از این قسمتی که نور وارد ساختمون میشه تا اون انتها حداکثر میتونه 7 متر در واقع نور رو پرتاب بکنه از بیرون. و باید یه طوری توی معماریتون فضاها رو در نظر بگیرید. اگر راه داره که بیشتر از 7 متر نباشه. اینجا مثلا برای ما 11 متر طول هست که ما چاره‌ای نداشتیم چون ساختمون ما تقریبا شمالی هستش، در واقع به این شکل در اومده که 11 متر، ولی فضا رو باید طوری در نظر بگیرید که عمق نورگیری هم مد نظر داشته باشه، بیشتر از 7 متر نشه. خب ما در واقع تمام این مواردی که اینجا بهتون آموزش میدیم خیلی خلاصه هستش که همونطور که میدونید ما یک پکیج آموزش 0 تا 100 نظارت اوجه ساختمون داریم که حدود 100 ساعت فیلم آموزشیه. تمام موارد ساختمون سازی و نظارت و اجرا رو برای اسکلت بتونی و اسکلت فلزی، هم برای عمران و هم معماری کامل مرحله به مرحله رفتیم از روی پروژه واقعی میگیرید، از این قسمت که نور میگیرید تا اون روی اون دیوار انتهای دیوارتون اگر بیشتر از 4.5 متر بود چه ابعادی باید برای پنجره در نظر بگیرید. مثل ما اینجا الان از روی اون دیوار آشپزخونه تا لبه این تراس 11 متر هستش، یعنی عددی بیشتر از 4.5 متر و باید شما مساحت فضاتون رو که هر چقدر که دارید ضرب در 1/7 بکنید. ما 64 متر مربع اینجا فضا داریم، ضرب در 1/7 میکنیم تقریبا میشه 9 خورده ای، یعنی 9 متر مربع ما باید پنجره داشته باشیم که اینجا 8 تقریبا 8 خورده ای پنجره ما داریم و اینجا هم باز یه دونه درب تراس داریم که جمع این 2 تا عدد بیشتر از اون مقدار 9.5 متر میشه. نکته دومی که وجود داره این حداقلشه، یعنی اگه بیشتر از این باشه که خیلی بهتر هستش و پرنورتر میشه دیگه. نکته بعدی که وجود داره حداکثر عمق نورگیری 7 متره. تمام نکاتش رو بهتون توضیح داریم. همین نکته‌ای که دیدید در مورد ابعاد پنجره بود این خیلی نکات دیگه ای داره که باز ارتفاعش اگه بیشتر از 2 متر و 10 سانت باشه چه ضوابطی داره، کمتر از 2 و 10 سانت باشه چه ضوابطی داره، فضا برای اتاق خواب و جای دیگه خیلی نکات دیگه داره. هر چیزی که اینجا میگیم به صورت پست به صورت استوری خیلی خلاصه هستش. در مورد همین پنجره ابعاد فضاهای داخلی چندین ساعت توی این پکیج نظارت اوجا توضیح دادیم، اینجا نمیشه زیاد توضیح داد، ولی توی پکیج نظارت اوجا ساختمون سازی و نظارت اوجا رو مرحله به مرحله میتونی به صورت تضمینی آماده یادش بگیری. دیگه نیازی نیست که شما برید سر پروژه های مختلف یکی باشه این مطالب بهت آموزش بده که هیچ کس رایگان نمیاد این کارو برای شما انجام بده که بیاد نظارت اوجا رو آموزش بده توی پروژه های خودش به صورت رایگان. هیچ وقت این کار انجام نمیده. شما مجبوری خودتون بدید